اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. موضوع بحثی که انتخاب شده بحث معنویت دینی است که لازم هست مقدمه بگیریم و بعد از اون انشاءالله بحث سلوک اجتماعی رو داشته باشیم. در باب معنویت دینی اجازه بدید ابتداءً اندیشه‌ای که در دین در باب توحید و در باب خدا و در باب معنویت هست رو عنوان مقدمه قرار بدیم، انشاءالله وارد بحث بشه. در باب معنویت دینی شاید هر کسی از سروران یک تصویری داشته باشه، ولی اجازه بدید از این بحث فطرت قرآنی شروع کنم. همه ما از فطرت خداوندی برخورداریم و فطرت هم چیز عجیبی است. ما در باب فطرت کم شنیدیم، کم تحلیل شنیدیم، کم در باب او تأمل کردیم و اگر کسی فطرت رو خوب بررسی بکنه میتونه خیلی چیزها رو به دست بیاره در این بحث فطرت و اصلا راهه و بهترین راه، بهترین نکته ها درش هست و حتی میشه در باب او صحبت کرد که این فطرت چگونه ما میتونیم این فطرت رو شکوفا کنیم. خیلی از بحث‌های مهمی است که باید بهش توجه کرد. من قصدم این نیست بحث فطرت رو مطرح کنم، میخوام به عنوان مقدمه عرض کنم. بعد این نکته رو خواستم عرض کنم که بحث فطرت رو خیلی جدی بگیریم. اون چیزی که در دین آمده خود راهکاره، خود راهه، برای فهم قرآن راهه، برای سلوک راهه، برای رسیدن بسیاری از حقایق خود این فطرت راهه و فطرت رو باید دریافت. خداوند سبحان در باب فطرت وقتی صحبت میکنه به گونه‌ای است که اساس جان هر انسانی یک ربط حقیقی با حضرت حق داره و چون این خلقتی بر او استواره. یعنی این خلقت رو باید دریافت که این خلقت چیه. ما از خلقت همینقدر شنیدیم که خلق شدیم، آفریده شدیم، راسته، همینه. اما چگونه خلق شدیم؟ چگونه دارای یک حقیقتی هستیم که ما رو وصل به حضرت حق میکنه، به خداوند سبحان وصلیم. ما بعضی از مواقع این احساس رو میکنیم که خب من که مستقلم، من که برای خودم کسیم، من که اینم و احساس ربط به حضرت حق رو نداریم. اینکه جان ما وصل به حضرت حق گاهی برای ما واضح نیست. البته دین بعضی از راههایی که داده ما رو گاهی آشنا میکنه و اندکی با این معنا که ارتباط داریم. اون راه دعایی که میکنیم، دعا خیلی از این جهت مفیده. توجه کردید در دعا کمی آدم حس میگیره، احساس ارتباط میکنه اصلا بدون هیچ فاصله ای. در اون فراخنای دل احدی نیست، کسی خبر نداره، کسی کنار من نشسته اصلا خبر نداره در من چی میگذره، ولی من خیلی راحت وقتی این حال حس برام پیدا شد راحت ارتباط من، اصلا احساس در فراخنای دل من هست. اونجاها لحظه است که ما بعضی از حقیقت فطرت رو میفهمیم چه خبره. البته باید بحث فطرت رو در جای خودش کرد. میخوام این رو بگم، ما به لحاظ فطرت خداوندیمون وصل به حقیم، چه بدانیم چه ندانیم. بلی ما به خاطر اشتغالات این سویی که پیدا میکنیم در این غوغاها وارد میشیم، در این صحنه‌های گاهی نابحق حتی وارد میشیم، گاهی صحنه‌های حلال مباح
تعلقی تعشقی که وارد میشیم کم کم بعد از مدتی میبینیم اصلا ما هستیم و ما هستیم و خواسته های ما، اینجوری میبینیم. ولی اگر کمی ادامه بدیم، کمی مثلا حقیقت دعا که در قرآن آمده، در روایات آمده، در دستورات دین آمده ادامه بدید، راحت میبینید فاصله نداریم با حق. چرا ما فاصله نداریم؟ چرا فاصله نداریم؟ اینکه من هستم که خیلی خودم رو اصلا جدای از همه چیز میبینم. الان این شیئی که اونجاست یک چیزه، منم یک چیزم، منم یک چیزم، اینم یک چیزه، ربطی به هم نداریم. چه ربطی به هم داریم؟ ولی نسبت به خدا در اون حال و حس که میرسیم یه همچی چیزی رو ما احساس میکنیم، یعنی احساس ما ربط به خدا داریم، اصلا فاصله نداره. نه اصلا او با هیچ کس فاصله نداره، ما فاصله نداریم. چیه؟ او با هیچ کس فاصله نداره. این رو بعد از مدتی میفهمیم، در اون حقیقت فطری که داریم این رو بعد از مدتی میفهمیم. ولی قرآنی که وقتی فطرت رو مطرح میکنه میخواد بگه خلقت شما، جنس کار شما، جنس حقیقت شما جوریست شما بند به حقید، وصل به حقید، نه فاصله دارید، فاصله نداره. نه یعنی فاصله ای داریم، نه، ما با تعشقاتمون فاصله پیدا میکنیم، با اوهاممون فاصله پیدا میکنیم، ولی واقعیت اینجوری نیست. همین که انسان از این نشأه به در میره، به ویژه در قیامت، حقیقت رو که میبینه اصلا یه جور دیگه میبینه. تازه میفهم که عجب این تعبیر قرآنی رو نمیدونم نگاه کردید، دقت کردید. خب ما اینجا خطا کردیم، اصلا کسی رو ندیدیم در مقابل که از او حریم بگیریم، ولی قرآن کریم میگه اونجا که میرسیم میگیم یا حسرتا علی ما فرطت فی جنب الله، در جنب خدا بودیم و گناه کردیم. چرا؟ مگه اونجا چی شد؟ اونجا فقط حقیقت آشکار شد. روز قیامت روز حقایق، کار دیگری نشد که. این اتصال به حضرت حق اونجا برای ما آشکار میشه، اونجا حقیقت آشکار شد. یه بیانی داره علامه طباطبایی، نمیدونم این بیان رو دیده باشید. بیان علامه طباطبایی اینجوریه، میگه که ما اینجا وقتی داریم زندگی میکنیم همه چیز رو در آینه میبینیم، خیال میکنیم همه چیز تو این آینه است، خبر اینجاست، اینا رو میبینیم تو آینه، میبینیم اینجاست، تمام زندگیمون اینجوری، یعنی اینجاها میبینیم. روز قیامت که میشه این آینه میشکنه، تازه میفهمیم اونجا خبر بود نه اینجا. یعنی اول خیال میکردیم اینجا خبره، ولی بعداً دیدیم نه اونجا خبره. الان به ما بگن خدا خیلی در همه حالات با شماست، اصلا در فراخنای دل هر کسی هست، ما میگیم اینجا خبری نیست. اونجا میریم میگه غیر این که چیز دیگری نبود، ما چطور توجه نمی‌کردیم؟ فطرت انسانی اساساً اینه، فطرت الله التي فطر الناس علیها که گفته شده. خلقت ما از اول خلقت توحیدیه، یعنی وصل به خداییم، وصل به خداییم، ولی فقط توجه نداریم به این اتصال، نه یعنی وصل نیستیم. چطور موقع دعا وقتی که ما در یک پستوی خانه خودمون احدی خبر نداره میشینیم اونجا، خوب که با خدا میشینیم میبینیم تو فراخنای دل هست، همه جا هم هست. شما اون حس دعا براتون پیش اومده هیچ وقت دیدید چی جوری میشه؟ گاهی میبینید اصلا خدا هم اینجا، یعنی ته دل اصلا بگو مغز دل هر چه هست همونجا حاضره، همه جا هم هست. یعنی اینجا فقط نیست، همه جا هست. اون تعبیری که از خداوند سبحان به کل شیء محیط، همه جا هست. چطور میشه موقع دعا اینقدر راحت ارتباط داریم؟ چطور اینقدر راحت ارتباط برقرار میکنیم خدا رو باش؟ این ارتباط رو که برقرار است میبینیم حاضره، نه یعنی حاضر نیست، فقط ما حاضر نبودیم. یعنی این ارتباط نه یعنی اون موقعی که من دعا میکنم تازه خدا میاد، نه، خدا هست، فقط من تازه میام سر صحنه، نه اینکه خدا میاد. خدا که همش هست. خدا کجاست که حاضر نباشه؟ همه جا هست.
فطرت هر انسانی رو نگاه کنید، خلقت هر انسان رو نگاه کنید، اصلا خود همین خلقته میگه من وصل به حقم، بنده به حقم، به حق هستم، به خدا هستم، نه چیز دیگر. اون بیانی که قرآن کریم گفته کل له قانتون، یک ذلت وجودی در همه ما نسبت به حضرت حق است، چه بدانیم چه ندانیم، بدونیم یا خبر داشته باشیم نداشتیم، این ذلت وجودی رو داریم نسبت به حضرت حق. یعنی اینجوری نیست که الان ما خودمون احساس استقلال، خب استقلال احساس میکنیم، اوهام نیست، ولی پرده که کنار میره روز قیامت، تو حال دعا، تو احوال خاص که حالا عرض خواهم کرد، در احوال خاص گاهی میبینید اصلا پرده که کنار میبینم اصلا در پیشگاه خدا هستم، نه در پیشگاه دیگران. اصلا پیشگاه دیگران رو بخوام خوب معنا کنم، اولا باید خدا ببینم و بعد بتونم دیگران رو معنا کنم، ولی اصلا معنا ندارن دیگران. اصلش اینجوریه، خلقت ما اینگونه بنده به خداست. یک بیانی داره امام صادق علیه السلام در اوالین پیشتر، واقعا هم این اوالین پیشین همه حقه، اما گاهی صحبت کردن از او سخته، یعنی اصلا ما تصویر نداریم، اصلا به ما بگن ما این اوالین پیشین رو نمیتونیم تصویر کنیم. اما خود علامه طباطبایی از استادش یعنی مرحوم کربلایی نقل میکرد، سید احمد کربلایی، اون عارف بزرگ، که من همین الان اون قالو بلایی که گفتم در گوشم هست، الستو بربکم رو شنیدم و جواب دادم، در گوشم هست، میفهمم، میشنوم، میبینم. برای ما واضح نیست. من خواستم بیان امام صادق رو بگم. امام صادق اونجا علیه السلام میفرماد ما همه اونجا بودیم، همه این قالو بلا رو گفتیم، حق رو دیدیم، در بر حق بودیم، فقط چیزی که هست نسل موقف رو فراموش کردیم. یعنی اون یادمون نیست کجا چی جوری بود، ولی معرفته برای ما مونده. این معرفته اون همون چیزی است که به اسم اون معرفت اللهی است که میگن در فطرت هر انسانی هست، در هر کودکی. در روایات ما نگاه کنید، کودک از همون اول بر توحیده، مگر اینکه پدر و مادر او رو یهودی یا مسیحی میکنن، و الا اصلش بر توحیده. یعنی این توحید برای اونها جا افتاده است. چرا؟ چون ارتباط وجودی داریم، ربط وجودی داریم، فاصله نداریم با حق، به یک ارتباطی که سراسر هیمنه حق است و من سراسر خضوع نسبت به حق. این تعبیر قرآن کریم کل له قانتون، قنوت اون ذلت وجودی و اون فقر وجودی و اون به اصطلاح خضوع وجودی است که در ما هست. حال و حس دعا رو کمک میگیرم، گهگاهی که شدید شد چه احساسی داره شما در برابر حضرت حق؟ اصلا چه حساب میایید جز یک پرکاه در برابر یک عظمت؟ غیر این چیز دیگری نیست. تو فطرت ما این معنا هست و جالب قرآن کریم میگه این فطرت بگونه است که حتی کافر هم از این فطرت برخورداره، زیر خروارها خبط و خطا و گناه و عصیان و ناباوری و اینها قاطیش کرده و قرارش داده و اصلا هم هیچ چیزی متوجه نمیشه. ولی قرآن کریم میگه همین شخص اگه تو دریا به مشکل ور بخوره، زل من تدعون الا ایاه، هر چی که از این بت پرستی و اینها داشت همه رو فراموش میکنه جز خدا. چرا؟ چون این وصل وجودی هست، چون این ارتباط وجودی هست، چون این در نهاد دل هر انسانی هست. این خواستم بگم، در نهاد حتی کافر، که کافر اون لحظه که میاد و صحنه سنگین میشه و به تعبیر قرآن میبینه در دریا داره غرق میشه، ذری در دریا داره بهش میرسه، اونجا ناگاه همه چیز رو فراموش میکنه جز خدا. یعنی این اتصال وجودی تازه اونجا. میدونی چرا اینجوری میشه؟ چون تازه این خروارها خبط و خطاهاش رفته کنار، تازه احساس کرده که حقیقت خودش داره میبینه. حقیقت ما اگر دیده بشه، حقیقت عین ربط به حق، حقیقت ما اگر خوب دیده بشه، اصلا باید بگیم اول خدا رو باید دید بعد خودمون، یعنی با خدا خودمون رو معنا میکنیم. این در حقیقت ما هست و این در فطرت هر انسانی هست.
خب اگر این مسئله توحید و مسئله معنویت در نهاد هر انسانی هست، نه یعنی در نهاد ما نیست، ما تازه باید تلاش کنیم بهش برسیم. یه بیانی دارن برخی از این آقایون عرفا تعبیر میکنن این عشق جبلی کامل، نه حتی فقط من وصل به حقم، عشق جبلی کامل به حضرت حق در همه دلها وجود داره، فقط لازم این پرده ها کنار بره. یعنی اصلا در ما هست، اصلا میل وجودی، میل به حضرت حق در دل هر ذره هست. حضرت امام راهایی داشت برای بیان این معنا که چگونه اون میل به حضرت حق در ما هست. من اون بیانات الان نمیخوام بگم، اصل اندیشه رو بگم چون الان بحث من فطرت نیست. میخوام اینو بگم، اون بیانی که قرآن میگه در دل هر ذره هست، فقط گهگاهی در دل هر انسانی هست، ولی گهگاهی ما به این حقیقت فطرت خود دست پیدا میکنیم. شخصی میاد خدمت امام صادق میگه که میشه خدا رو دید، صحبت دیدن خداست، به شهود خدا. حضرت خب حجت خداست، خبر داره در این دل چه گذشته، چی گذشته. این شخص میگه که آیا شده که در دریا داشتی غرق میشدی؟ بله. حضرت فرمود آیا شده در همون دریا که داشتی غرق میشدی به جایی بند نمیتونستی بشی، حتی تکه چوبی پیدا نکردی؟ گفت بله همینجور شد. بعد حضرت گفت خب اون لحظه که اینجور شد به کی بند شدی؟ گفت به یک عظمت، یک حقیقتی رو دیدم. حضرت فرمود این همون خدا دیدنه، یعنی تو اون لحظه وصل شدی. چرا؟ انصراف باید پیش بیاد. ما گرفتاریمون همین تعشقات و تعلقات ماست که باعث میشه ما نتونیم این ارتباط رو برقرار کنیم، و الا در همه ما هست. اصلا اگر بخوایم بگیم خلاف قاعده است که خدا نبینیم، ولی متاسفانه از بس غرق دنیا میشیم دیدن خدا شده خلاف قاعده، و الا اصلش اینه. چون درست مثل که من بگم بعضی‌ها رو دیدید غرق بیرون، اصلا احساس می‌کنن نفس ناطقه‌ای در درون ندارن، جانی ندارن، همش بیرونن. خلاف قاعده است که آدم غرق بیرون بشه. با اصلش اول تو خودتو ببین، بعد بیرون رو ببین. ولی در عین این که داره با جان خودش بیرون رو میبینه، اصلا جان خودش رو نمیبینه، اصلا توجه هم نداره. همینجور ما نسبت به حضرت حق چنینیم. یعنی چی؟ یعنی گرفتاری ما این تعشقات ماست. امام صادق که این فرمایش داره، یعنی میشود دید. سرش یه اتصال وجودی، سرش یه فطرت الله التي فطر الناس علیها. همه فطرت ها توش این خوابیده، کسی دیگری اصلا نباید مطرح بشه، فقط اول باید خدا دیده بشه. این در نهاد ما هست. اگر در نهاد ماست، پس زمینه معنویت در ما هست، زمینه ارتباط با خدا هست، زمینه اتصال با خدا هست، زمینه عشق بازی با خدا هست، زمینه خیلی چیزها هست، و بلکه تمام چیزها رو باید در همین جا یافت کرد که ما دنبالش نیستیم. این اصلش در ما هست. این مقدمه اول در ما این معنا نهادینه هست. من نخواستم به بحث فطرت بپردازم. فطرت انصافاً یک بحث شیرینی داره برای خودش، بحث‌های عمیقی داره و خودش راهه. همین الان همین بحثی که کردم توش راه به دست میاد. مشکل ما کجاست که پس نمیتونیم به خدا برسیم؟ حتی اون مشکل نمیشه گفت، حتی میشه راه داد. و حتی این راهایی که اهل بیت دادن، راهایی که در قرآن کریم اومده، به همینا اشاره داره که انشالله شاید بحث معنویت که ادامه پیدا کرد، معنویت دینی، میشه به او پرداخت. اساساً معنویت به معنای حقیقی جز با خدا هم معنا نمیشه. و از یک سو هم باید این مقدمه دوم رو گفت. اون چه دین در باب توحید و خدا گفته، اصل و اساس همه حقایق دینی و عقاید دینی است. این هم یک بحثی است که باید در جای خودش بهش پرداخت. بازم من به عنوان مقدمه، چون میخوام
مطرح کنم به سرعت عبور میکنم، فقط اجازه بدید این توضیح رو هم داشته باشم. ببینید علامه طباطبایی یک بیانی داره که میگه کل احکام دینی و اخلاق دینی حول محور عقاید دینی میگرده. یعنی عقاید دینی است که رنگ میزنه، توصیه میکنه که شما اخلاقت چنین و احکام چنین. خب اون بزرگوار خودش اقتداری داره، میتونه این معانی رو بفهمه، در جای خودش باورجا. بعد علامه طباطبایی تعبیر میکنه تمام اینها که به عقاید دینی برمیگرده، عقاید دینی مرکز ثقلی داره، توحید. یعنی این توحید از او امامت، نبوت، معاد و ملائکه، هرچه از عقاید دینی مطرح میکنه، معارف دینی از دل این در میاد و عقاید دینی با همین محوریت توحید خود رو تو همه اینها کشیده. و این بیان میخواد چی بگه؟ میخواد اینو بگه که مرکز ثقل همه حقایق دینی هم خداست. شما حتی اگر بخواهید به هر آنچه در دین میخواهید برسید، از راه خدا میشود رسید و این رو باید جدی گرفت. بعضی ها این رو باور ندارن. بنده دیدم برخی از بزرگان رو با توحید عمیق‌ترین حقایق رو در ولایت یافتند و کرنش شدید نسبت به ولی خدا کرده. این ایام که ایام ابا عبدالله الحسین هست، باور کنید بعضی ها من ندیدم مثل اینها این همه محو ابا عبدالله باشن، این همه محو اهل بیت، زیر سر همان توحید است که برایشون معنا کرده انسان کامل رو به ولایت. ای کاش میشد یه وقتی هم شاید انشاءالله تو این بحثا برسیم، بحث ولایت رو ببینید چگونه از دل توحید در میاد، چگونه اصلا راه برای توحیده و چگونه توحید خود رو تو ولایت نشون میده. اینا رو در جای خودش باید بحث. میخوام اینو بگم، بحث امامت، بحث نبوت زیر سر همین توحید، بحث معاد، اون عمق معاد رو کسی اگر میخواد بفهمه باید با توحید بفهمه. در جای خودش باید بحث کرد. من قصد ورود ندارم، فقط میخوام مقدمه‌ای بشینم اون بیان علامه طباطبایی رو میخوام عرضه بدم که مرکز ثقل توحیده، یعنی مرکز اصلی اندیشه های دینی که فقه اکبره، که حقیقت اصلی دینه، او توحیده و توحید باید محور باشه. اگر اینقدر اهمیت داره و در نهاد ماست، پس فکری به حالش نباید بکنیم. این به عنوان مقدمه دوم. یعنی ما باید به دنبال توحید باشیم که توحید در نهاد ما هست و باید به دنبال اون مغز دین باشیم که باز توحیده. که این رو هم عرض کردم چون معمولا برخی ها مسائل معنوی رو خیلی سطحش نازل کردن. سطح معنویت نازل نیست، معنویت رو با خدا باید معنا کرد و خدا هم اون تفسیر دقیق دینیش باید قرار بگیره تا بشه به عنوان اون معنویت ناب یا معنویت دینی. خب این مقدمه دوم هم که عرض کردم بیشتر من به این ناظر بودم که ما باید به دلیل مرکز ثقل دین بودن توحید به توحید بپردازیم، به توحید توجه کنیم، در توحید تأمل کنیم، در توحید تفکر کنیم، در توحید غور کنیم، در توحید زیست کنیم که حالا باید به اینها پرداخت که بحثا رو میکنیم. عمدتاً اندیشه سلوک اینجا مطرحه، اندیشه معنویت از اینجا بلند میشه. این یک نکته هست که باید بهش توجه کرد و به نظرم خیلی مهمه که انسان دغدغه خدا رو خیلی داشته باشه. بعضی ها دغدغه خدا در کارشون زیاد نیست، نه اینکه بندگی نکنه، نماز نکنه، نه اینکه دستورات خدا رو اجرا نکنه، ولی چندان این دغدغه نمیاد. به گمان بنده اگر بدانه دین مرکز ثقلش این گونه است، سبک کار رو تغییر میده. دغدغه اینکه ما چگونه باید با خدا تعامل کنیم رو در کار خودش داشته باشه و چگونه باید به این معنویت دینی برسیم. این مقدمه دوم. مقدمه سوم رو عرض بکنم. مقدمه سوم اندیشه تقرب به حق، اندیشه لقاء الهی است، ملاقات حق
و رسیدن به لقاء الهی و دیدار خدا و شهود حضرت حق با خدا نشستن، آنگونه که امیرالمؤمنین فرمود من خدایی را که نبینم نمی پرستم، لم اعبد ربا لم اره، من خدایی را که نبینم نمی پرستم. بعد پرسیده میشه خب شما خدا رو میبینید با این چشم سر؟ حضرت اون نه، چشم سر نه، با چشم دل که از اون تعبیر میشه ملاقات حضرت حق و اندیشه تقرب. و اندیشه تقرب به نظرم جزء مرکزی ترین اندیشه های دینی است. همینی که گاهی ما میگیم 4 رکعت نماز ظهر میخونم قربتاً الله، برای تقرب خدا. تقرب این تقرب چیه؟ چی بخواد بگه تقرب؟ بعضی از تقرب همینقدر میفهمن که تو در راه خدا باشی، خدا به تو اعتنا میکنه و این اعتنا خود تقرب. راست یک نحوه تقربه، اما حقیقت تقرب این نیست. میخواید به قرآن کریم رجوع کنید، سوره واقعه صحبت اصحاب یمین رو هم داره، صحبت مقربین رو هم داره. اصحاب یمین اهل سعادتن، اهل نماز و اهل قبله و اهل اشک بر ابا عبدالله. اینا اصحاب یمین انسان‌های پاکن. به تعبیر قرآن اصحاب میمنه، یعنی اصحاب همراه با به اصطلاح یمن و برکت و اهل سعادت. ولی اصحاب شمال جزو جهنمیان، بسیار اصحاب شمال جهنمیان. اما معناش اینه که اصحاب یمین با مقربین یکیه، در این که هر دو اهل سعادت هم. خدا در این سوره مقربین سوره واقعه نگاه کنید، صحبت این داره که هر دو اهل سعادت هم. ولی سعادت مقربین کجا؟ سعادت اصحاب یمین کجا؟ به مقربین که میرسه به اکواب و اباریق و کأس من معین، یک جوری صحبت میکنه آدم وقتی نگاه میکنه میبینه دست افشانی میکنه، فروح و ریحان و جنت و نعیم. آن توضیحاتی که آمده معناش چیه؟ یعنی مقربین یک ویژگی دارن، در عینی که مردم مؤمن، متدین، پاک، نیک نهاد، اهل خیر، اهل نماز، اهل قبله، اهل خدا حتی، ولی این چیزیه. اما مقربین چیز دیگری. مقرب همین تعبیر که گفتم، چه به درگاه الهی نزدیک میشه و این نزدیکی از صنف فقط اعمال نیست. اگر اعمال بود همین هم در اصحاب یمین بود. بیان امیرالمؤمنین میدونید چیه؟ میفرماد علیکم بصدق الاخلاص و حسن الیقین فانهما افضل عبادت المقربین. 2 ویژگی دارن مقربین که اگر کسی این 2 ویژگی رو پیدا کنه از مقربان میشه. شما هم حسن یقین داشته باشید، یعنی یقین اون نوع عالی معرفت، شهود و از نسبت به حضرت حق. فرصت ندارم بحث یقین رو بکنم، میخوام فقط اصل اندیشه رو بگم. انشالله یه وقتی فرصت کردیم بعدا میگم، عرض میکنم. امیرالمؤمنین میفرماد شما خوش یقین پیدا کنید به خدا، با یقین در این عالم زیست کنید و هیچ شکی در شما نیاد، هیچ تردید در شما نیاد، بلکه از این تردیدها گذشتید، از این شک‌ها گذشتید، بلکه به شهود رسیدید. حقیقت برای شما آشکار شد، اون گونه که امیرالمؤمنین فرمود من تا خدایی را نبینم نمیپرستم. ببینید، حسن یقین پیدا کنید، این معرفت به خدا رو پیدا کنید، این شهود نسبت به حضرت حق رو پیدا کنید، اون گونه که اولیاء الهی دارن، اون گونه که امام سجاد در نماز عباش کج افتاده بود، بعد از نماز گفتن یا ابن رسول الله عبا کج افتاده، چطور شما این رو اصلاح نکردید؟ خب امام سجاد از حال ایشون میفرماد میدونید چرا؟ من چون اون لحظه
در برابر عظمت قرار گرفتم، اصلا نمیشد تکانی خورد، دست به عبا ببرم. ببینید این حالت چیست. آنی که در باب امیرالمومنین هم حتما شنیدید که در یکی از این جنگ ها تیری به پای حضرت رفته بود، حضرت هم میخواستن از پاش این تیر رو در بیارن، در زحمت بود، هرچی کردن نشد. به رسول الله گفتن، رسول الله فرمود علی را بگویید به نماز بایستد. وقتی به نماز ایستاد به راحتی در آوردن. چگونه غرق حضرت حق میشد که اصلا متوجه برداشتن تیر از پا هم نمیشد. امیرالمومنین میگه یک خصیصه حسن یقین، این نوع معرفت، اون معرفتی که اولیاء الهی در این زمینه سخن گفتند، سخنها دارند و واقعا هم شنیدنی است این سخنها، و اهل بیت چقدر در این زمینه سخن گفتند و عوالمی که در جای خودش باید بهش توجه. خب این حسن یقین بیاد و صدق اخلاص صادقانه هم در کار شما بیاد. فانهما افضل عبادت المقربین. اخلاص باشه و این یقین باشه، شما بهترین عبادت مقربین رو دارید انجام میدید. خب این معناش چیه؟ فرق اصحاب یمین با مقربین در اینجاست، در این یقینه، در این معرفته، یعنی در این تقرب ویژه است که مقرب شد. تقرب با چیه؟ با معرفت، که این معرفت برای خودش سطوحی داره، آخرش اگه میشه شهودی، مراحلی هم داریم، حتی معرفت به مرحله شهودی نرسیده ولی برای خودش معرفتی است. ان شاء الله شاید در جلسات بعد ما بهش بپردازیم. ولی چی میخوام بگم؟ میخوام اینو بگم، ما اندیشه تقرب که در دین داریم و مقربین احساس میکنیم یک اوجی داره، ما رو به یک فضای بالاتر از سطح عمومی مؤمنان و متدینان میکشونه. همینی که در سوره واقعه آمده، کنار مقربین اصحاب یمین هر دو به عنوان اهل سعادت گفته شده، اما سعادت مقربین سعادت ویژه است، سعادت ویژه اونی که در تقرب. خب اندیشه تقرب را اگه خوب بخواید معنا کنید چی باید بگیم؟ خدا که به ما نزدیک، گفتیم در فراخنای هر دلی هست، هیچ کس نیست که خدا باهاش نباشه، هر جا ما هستیم خدا با ماست، ما اصلا بنده به خداییم. اندیشه تقرب رو باید چجوری معنا کنیم؟ اندیشه تقرب به لقاء حضرت حق، که بحث لقاء و ملاقات که الحمدلله کتاب‌هایی تو این زمینه نوشته شده. رساله لقاء الله امیر جواد ملکی رو نگاه کنید، خیلی میتونه در این زمینه کمکتون کنه. رساله لقاء الله مختصر حضرت امام خیلی میتونه کمک کنه. رساله لقاء الله از استاد حسن زاده رحمت الله علیه هم میتونه خیلی کمکتون کنه. میتونید این رساله ها رو بخونید. و این اندیشه لقا و ملاقات پروردگار رو خیلی باید جدی بگیریم، یعنی دغدغه تقرب به لقا و ملاقات، شهود حضرت حق، این دغدغه هم باید در کار باشه. پس اولا در نهاد ما حقیقت معنویت نهفته است، در نهاد همه ما، همه انسان، حتی کافر. چرا؟ تا روح خداوندی هست در جای خودش باید گفت. این معنا برای این معنا یعنی معنویت نهاده در دل هست و برجاست. این یک، این اولین مسئله است که باید بهش توجه کرد. خب در نهاد ما هست. مهمترین مسئله دینی هم توحیده و همه ذیل توحید معنا دارن و بر اساس این پس باید چه کنیم؟ تقرب. چه کنیم؟ باید تقرب به حق. تقرب چه؟ صرف این اعمالی که اول انجام میدیم نیست. بله آقا یقینا این هم یک مرحله از تقربه. یعنی همین که انسان مؤمن بگه خدایا آمدم، من روزه میگیرم برای تو، من نماز میخونم، من اشک میریزم بر حسین ابن علی برای تو، همین خیلی ارزشمنده. ولی انشالله بعدا عرض میکنیم چه جوهره ای باید پیدا کنه که راه به سمت تقرب باشه. و این تقرب اولیه رو داره، ولی اون تقربی که مقرب رو از اصحاب یمین جدا میکنه میخوام عرض کنم. این راهش چیه؟ آقایون اسمشو گذاشتن سلوک. یعنی انسان باید دست به کار بشه تا به او برسه. تا تعبیر سلوک میشه این بحث 4 رو میگیم میخوام عرض کنم. تا به حال 3 تا مقدمه رو گفتم، مقدمه 4 رو باید دست به سلوک بزنه. منظور از سلوک چیه؟ یعنی
سیر باطنی الله به سمت خدا رفتن. از یک جهت بعضی آقایان گفتن سلوک فقط یک قدم بیش نیست، راست، یعنی فقط یک کاری کنید به خدا ندارم. اون چیه؟ پا رو خودتون بذارید، پا رو جام خودتون بذارید، بعد ببینید چه خبر. خودمون رو زیاد نبینیم، ببینید چه خبر. مشکل اصلیمون همون خود دیدن ماست که راه رو میبند و همه جا، هر جایی به شکلی خودتون میشه. آیا اینجوری گفتن، بعضیا گفتن 100 منزل، بسیار. بعضیا گفتن 4 مرحله تو بیان اهل بیت: اسلام، ایمان، تقوا، یقین. حالا در جا خودش ان شاء الله میرسیم و توضیح میدم. چی میخوام بگم؟ میخوام اینو بگم ما که در نهاد ما هست و مهمترین سرمایه ما همین نیست که در ما هست و مهمترین سرمایه که دین معرفی میکنه همینه، یعنی همین توحید و خدایی است که در نهاد دل همه ما هست و باید به سمت او خیز برداریم و تقرب پیدا کنیم. تقرب باید پیدا کنیم. تقرب با چی حاصل میشه که انسان بشه مقرب؟ چه کاری باید بکنه؟ چه تلاشی بکنه؟ این تلاش از راه سلوکه. من همینجا عرض بکنم بعضی تا میگید مقرب یا مقربی که یه خاص ما که اصلا دستمون برنه سر برمه. بحث اصلا این نیست. بحث اینه که چقدر میتونی گام برداریم در مسیر تقرب. هر کس به اندازه خودش. ولی این رو بهتون بگم کسی خالصانه رفت خدا بی جواب نمیذاره. این رو دقت کنید. بحث من الان این نیست. بعضی میگه خب مقربین تا گفتی یه عالمه بر خوش راه داره. از یک جهت یه عالمه راه داره، از یک جهت راه زیادی هم نداره. ولی این رو میتونم بگم که بابا این که مهمترین چیزه، به ما هم دین دعوت کرده، از ما هم خواسته، ما رو تشویق هم کرده و بعد گفته شما باید به این سمت برید و بعد توی همین دعای کمل میگیم خدایا من از خصیصین خودت قرار بده. نمیدونم اینها رو تو زبان ما گذاشتن. توی به اصطلاح اون دعای نماز عید فطر و نماز عید قربان ما میگیم که هر خیری رو که به رسول و آل رسول دادی به من بده. اون توضیحات داریم چیکار میکنیم؟ چی میگم به این زبانی که به ما دادن چیه؟ یعنی شما برید به سمتش، نه یعنی اینا رو بذارید بعد بگید خب هر چیز شد. خب خودش ما که دیگه نمیتونه، از ما بر نمیاد. نه، یک قدم بردار خود کار حل میشه. یک قدم برداری راه باز میشه. البته باید حرف شنید. بعد این رو معتقدم، یعنی تا آدم حرف نشنوه نمیدونه جریان چیه، چیکار باید بکنه، چه سمت و سویی باید داشته باشه. بله باید سلوک کنیم، اما هر کس به توان خود. دیدید این تعبیر رو در روایات حتما دیدید که بعضی از مؤمنین از این نشأه که به در میرن با اینکه مراحل عالی ایمانی رو هم دارن، برای خودشون جایگاه‌های ویژه ناب بهشتی هم دارن، حسرتی میخورن که هیچ حسرتی بپاش نمیاد. اون حسرت چیه؟ چرا من در دنیا ذکر نگفتم، ذکر حق نداشتم؟ تو که رسیدی الحمدلله، جات که خیلی خوب بکه، تو که در بهشت بهترین جاها رو بهت داده، چی شده؟ تو نمیدونی تو ذکر چه خبره. بابا همین این وسیله تقرب بدی، اینم یک راه سلوکی بدی. حالا توضیح میدیم در جا. چی میخوام بگم؟ میخوام بگم ما باید دست به کار شیم، اما بدانیم چه خبره، چه راهیست، دین از ما چه خواسته، اوجی که به ما معرفی کرده چیه. به ما هم گفته بلند همت باشید. نگید یکی از این آقایون میگه خدایا این 8 طبقه بهشت ما هم پایین ترینش قرار بدی، به مهم خدایا کافیمون. خب بله از یک جهت هم که راستی کافیه، ولی از یک طرف میگم بلند همت باش. چرا اینجوری میگی؟ چرا نگی من باید از 8 در بهشت بتونم راحت برم، هر جاشم بخوام برم بتونم راحت برم؟ چرا من نشم؟ مگر سلمان فارسی چی کم داشت؟ چی اضافه داشت که ما کم داریم؟ چی اضافه داشت؟ ایشون هم رعیت دیگه، این که دیگه نباید بگید این حجت خداست که این رعیت، اما رسید به جایی که من هم میتونم برسم. پس منم فکر کنم، منم فکر کنم. فکرش چیه؟ اصل این دغدغه رو انسان پیدا کنه، دغدغه سلوک، که سلوک برای خودش توضیحی داره. من تا اینجا فقط رسوندم به این بحث که آغاز بحث باشه. یعنی ما در نهادمون هست، مهمترین امر دینی هست، دستور تقرب هم آمده، همت ما رو هم گفتم بلند باشه و راهش هم سلوکه. پس فکری کنیم، ولو نتوانیم همه را در خود پیاده کنیم اندکی. همین رو میگم اون پایان بخش عرایض من داشت. بیانی است امیرالمومنین تو نهج البلاغه نگاه کنید،
کان لی فی ما مضی اخ فی الله. من پیشترها، یعنی اون شخصی که ایشون حضرت ازش نام میبره میخواد بگه شخص به رحمت خدا را، من در پیشترها یک برادر الهی داشتیم، اخ فی الله، غیر از اخ فی الدین. اخ فی الدین همه برادر دینی است، انما المؤمنون اخوه، ولی اخ فی الله رو دارم عرض میکنم. امیرالمؤمنین میگه قبلا من یک برادر الهی داشتم، اوصافی میشه، من نمیخوام اوصافو بشمارم، فقط میخوام به اون پایانش اشاره کنم برای این نکته اخیری که عرض کردم. اونجا امیرالمؤمنین بیانش اینه که اوصافی داره، این اوصاف رو میشماره و بعد امیرالمؤمنین میگه اگر شما نمیتونید همه این اوصاف رو پیاده کنید، لااقل یکی از این اوصاف رو پیاده کنید. یعنی در راه همین به اصطلاح اخ فی الله قرار بگیرید، اون فضای توحیدی رو پیدا بکنید، ولو نمیتونید همه خصلتاشو داشته باشید، حداقل یک خصلتشو پیاده کنید. این تعبیر آخری که امیرالمؤمنین میاره اینه، اگر شما نمیتونید همه این کثیر رو در خود پیاده کنید، لااقل یکیشو پیاده کنید. این امیرالمؤمنین چی میخواد بگه؟ میگه یعنی قدم بردار در راه توحید معنوی. اون اخ فی الله، اون برادر توحیدی من که این مراحل توحیدی رو نام برده و بعد میگفت در چشم من بسیار بزرگ، امیرالمؤمنین اونجا داره اوصافی رو شمرده، بعد حضرت میگه لااقل شما یکی از این اوصاف رو در خودتون پیاده کنید. یعنی تشویق میکنه به این فضای سلوک، این فضایی که اونجا نگاه کن، اون اندیشه‌هایی که اونجا آمده همه سلوکیه. نمیخواستم وارد بشم، میخواستم این نکته رو بگم، ما همه رو نمیتونیم اجرا کنیم، یکیشون رو میتونیم اجرا کنیم. حداقلش بدانم چه خبره، حداقلش یک شب اینجوری عمل کنم، حداقلش تو یک نماز یک بار این کار رو بکنم، حداقل تو یک انفاق این رو پیاده کنم، حداقل در یک کارهای خیری که میکنم این منطق رو بفهمم و این رگه رو پیدا کنم. من همینجا عرض بکنم بسیاری از جوانها اگه این منطق رو پیدا بکنن، من معتقدم برای خودشون خیر کثیر خریدن. خیر کثیر قرآنی که گفته میشه، خیر کثیر خریدن، یعنی همینقدر که باشه، حتی قدم زدن لنگانی که داشته باشه و گاهی هم برگرده و گاهی دوباره بیاد تو این مسیر رو، حتی این رو بکن، اون خیر کثیری است که در جانش افتاده. این فقط تو جان انسان بیفته میتونه خیلی از کارها رو حل کنه. من به همین مقدار اکتفا میکنم. مقدمه چیدم که اساساً سلوک باید باشه، ان شاءالله سلوک رو توضیح میدم و بعد برسیم به بحث سلوک اجتماعی. البته باید معنویت دینی رو هم یک تفسیر دوباره‌ای هم داشته باشم که ان شاءالله عرض خواهیم کرد. این مقدماتی بشه تا بریم بحث ان شاءالله سلوک اجتماعی که مطرح شده رو عرضه دارم. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.